توی ورژن قبلی فاینال کات، فاینال کات پرو ایکس، این کالر اینجا به صورت پیشفرض وجود داشت، حالا الان به یه فیلتر تبدیل شده. ولی اگر شما بخواید بلافاصله به تصویر اضافهش بکنید، فقط کافی کامند و شیش رو بزنید و اینجا یه تغییر کوچیک به وجود بیارید. مثلا یه ذره من تصویر رو تیره تر بکنم. علتش هم این است که اگر شما تغییری به وجود نیارید، نرم‌افزار این تصور رو میکنه که احتمال داره شما کامند 6 رو اشتباهی زده باشید و این فیلتر رو اتوماتیک خودش اضافه نمیکنه. برای اینم که شما بخواید از اینجا اضافهش بکنید که خود رگ اند دراپ میکنید یا فیلتر یا خود کلیپ رو انتخاب میکنید و روش دابل کلیک میکنید، هر دوتاش این کار رو انجام میده، ولی طبیعتا کامند 6 راحت ترین راهش هست. برای اسلاید رنگ شما دو تا در واقع مرحله دارید. مرحله اول کالر کورکشنه و اصلاح رنگ تصاویر شما ممکنه یه دست نباشن و شما از یه دیالوگ که به یه دیالوگ دیگه کات میزنی تصویر یه ذره تیره تر روشن تر و حالا مثل مشکلات داشته باشه که شما توی قسمت اول فقط اصلاح میکنید اونها رو، و توی قسمت دوم که کالر گریدینگ اصطلاح همش گفته میشه، شما یه استایل تصویری برای فیلمتون، تصاویرتون، هرچی که حالا روش دارید کار میکنید، حالا تبلیغ هست، میوزیک ویدیو یا فیلم داستانی، برای اون یه استایل به وجود میارید. طبیعتا ممکنه یه تبلیغ نوع استایل تصویریش با یه میوزیک ویدیو یا با یه کار مستند خیلی تفاوت داشته باشه که اون توی کالر گریدینگ اتفاق میفته. خب اینجا همونطور که کامند 6 این فیلتر رو اضافه میکنه، کامند و 7 ویدیو اسکوپس های شما رو به شما نشون میده. توی ویدیو اسکوپ شما میتونید مشخصات تصویری رو ببینید و بیشترین چیزی که به کمک شما میاد موقع اصلاح رنگ مسلما همین ویدیو اسکوپ ها هستن. وقتی شما ویدیو اسکوپ رو باز میکنید، تو قسمت بالا ویو هست که اینجا لیات مختلفه که چند تا اسکوپ رو همزمان نشون شما بده. به طور مثال دو تا اسکوپ رو همزمان نشون شما بده، دو تا کنار هم، سه تا، یا حالا هر کدوم از اینهایی که اینجا مشخصه کاملا. من از اونجا که مونیتورم کوچیک هست و یه لپتاپ هست، روی همین فعلا یه دونه ای میذارم باشه و از این پایین، از این آیکون پایین ویف فرم و لوما رو انتخاب میکنم. ویف فرم این شکل مونیتورینگ در واقع سیاهی ها و سفیدی های شما هست و لوما در واقع خود تیرگی روشنی های شما رو نشون میده. قسمت پایین اینجا 0 تا 25 تیرگی های شما هست، 75 تا 100 روشنی های شما و 75 تا 25 خاکستری های شما. به طور مثال من اینجا اگر بیام این تیکه تصویر رو نگاه کنم، میبینم که سیاه هست، حالا سیاه که نیست، تیره تر هست. اینجا باز شما میبینید که تصویر تیره تره تقریبا، یعنی پراکندگی پیکسل ها توی قسمت تیره بین 25 تا 0 هستن. بالعکس اینجا ای تصویر خیلی روشنه و همونطور که شما می‌بینید اینجا خیلی نقطه های سفید وجود داره که نشون میده اینجا ای تصویر نقاط سفید زیاد هست. خب شما علت این که از 0 تا منفی 20 و 100 تا 120 دارید اینه که استاندارد تلویزیون استاندارد محدودتری از نظر رنگ، تلویزیون نمیتونه همه رنگ ها رو نمایش بده و همچنین غلظت سیاهی و سفیدی هایی هم که میتونه نمایش بده هم محدود تره. به طور مثال هایلایت های خیلی زیادی رو نمیتونه نشون بده تلویزیون و سیاهی های مطلق و سیاهی های 100% رو هم نمیتونه نشون بده. این تیکه وسط استاندارد تلویزیونیه، از اینجا به بالا و پایین برای زمانی که شما برای وب سینما یا چیزهای دیگه میخواین اکسپورت بگیرید. خب من میام سراغ این اصلاح فیلتر اصلاح رنگم. برای این کار شما روی این آیکون یه تک کلیک میکنید و اینجا سیستمی که وجود داره به این شکله که اول کالر هست و رنگ شما هست. این آیکون بزرگ گلوبال اصطلاحاً اسمش که اینجا شما میبینید، یعنی روی تمام تصویر چیزی که من اینجا انجام میدم رو اعمال بکن. اولین نکته بسیار بسیار مهم، این چیزی که شما اینجا میبینید یه مقدار گمراه کننده است متاسفانه و یه مقدار عجیبه. من اگه یه ذره شد اینجا این بزرگتر نمیشه که بخوام بهتر نشون بدم، ولی خب در واقع تیکه بالا رنگ های شماست، تیکه پایین کم کردن اوناست. مثلا
من اگر این دکمه گلوبال رو بگیرم و بیارم به سمت سبزی و سبز کنم تصویر رو، شما الان میبینید که کاملا همه چی توی تصویرم سبز میشه. اما اگر بیارم این طرف دقیقا برعکسه، قسمت پایین میگه چیزایی که تو تصویر سبز هستن رو کم کن و سبز، رنگ سبز تصویر رو بردار و کم بکن ازش. که خب این خیلی کار کرد داره و خیلی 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 به درد میخوره، اما در این حال این تصویر ممکنه یه مقدار عجیب باشه و یه مقدار مخصوصا برای کسی که خب دارن بار اولشون رو میبینن، خب مثلا این چه این شکلیه. دقیقا این همین در مورد هایلایت های شما، قسمت های روشن تصویر، میتون های شما، قسمت های خاکستری تصویر و شادوز شما یا قسمت های تیره تصویر هم وجود داره. اگر شما توی سیاهی هاتون مثلا رنگ قرمز داشته باشید، مثلا یه همچین رنگی وجود داشته باشه، تصویرهای قدیمی تک و توکی همچین مشکلی رو دارن که توی رنگ سیاهشون رنگ قرمز یا ماجنتا دارن، اگه خواستید این رنگ رو حذف بکنید، دقیقا باید بیاین توی معکوسش، مثلا شما بیایید اینجا که دقیقا رنگ عکسش رو بهش اضافه میکنه و تصویر خونسا میشه و درست میشه. راجع به این موضوع بیشتر صحبت میکنیم. فعلا برای لوما بهتره که بیاین توی قسمت اکسپوژر. اولین چیزی که من خودم همیشه درستش میکنم سیاهی و سفیدیه. اگر تصویر شما خوب اکسپوز نشده باشه و اصطلاحاً خیلی سفید باشه، که تصویرهایی که یه همچین حالتی دارن ممکنه به این شکل باشن، مثلا تصویرهایی که لاگ هستن، حالا بعدا در مورد لاگ ها بیشتر صحبت میکنیم، ولی من فرض کنید شما اگه این تصویر رو بیام کامند 6 رو بزنم و حالا بیام توی بخش اکسپوژر، میتونم گلوبال رو اینجا بگیرم و کل تصویر رو با هم تیره بکنم، که خب راحت تر از برای شروع شاید کار راحت تری باشه. خب حالا دوباره من برمیگردم با همون تصویر قبلی. این فقط به خاطر این بود که من گلوبال رو نشون شما بدم و شما ببینید این گلوبال چه استفاده میتونه داشته باشه. اینجا من تیرگی هام رو میخوام تیره تر بکنم. این مستطیلی هم که اینجا هست، شما باید در واقع عین همینو اینجا در نظر بگیرید، منتها 90 درجه به سمت عکس جهت عقربه‌های ساعت بچرخوندش. این پنلی که شما اینجا می‌بینید دقیقا همین ستایی هستش که اینجا هست، منتها این شکلی یه حرکت رو به راست انجام داده. خب من اینجا حالا هایلایت هم که اینجا باشن و تو این پنل باشن رو یه خورده روشن‌تر می‌کنم و خاکستری هام رو هم میتونم یه ذره تیره تر بکنم. تصویرم ممکنه الان از نظر تیرگی و روشنی مناسب باشه و خوب باشه. اگر شما این سیاهی ها رو خیلی پایین بیارید و از این خط عبور بکنن، ممکنه شما ببینید که الان دیگه کلن سیاه شده باشن و کلن از بین رفته باشن. من ترجیحاً سعی میکنم تو اینجا نگه دارم که تخت نشه اصطلاحاً تصویر ما. من این چیز تخت شدنی که میگم همچین حالتی هستش. شما میدید اینجا کلن به یه تیکه سیاه تبدیل میشه و یه دیتیل نداره و تمام جزئیاتش از بین میره، کلن میشه یه برش سیاه که از نظر تصویری چیز زیاد جالبی نیست. حالا شما اگه خواستید ریست بکنید این رو، باز میتونید این دکمه رو بزنید و کلن برای شما ریست میکنه، همونطور که از آیکونش اینجا مشخصه. این تیکه بالا تصویر رو میبره به سمت روشن‌تر کردن، تیکه پایین تصویر رو میاره به سمت تیره کردن. و من فکر کنم این قسمت توضیحاتش و حالا شکلی که داره کاملا مشخصه. قسمت بعدی که ما میخوایم بهش بپردازیم وکتورسکوپمون هست. وکتورسکوپ پراکندگی رنگ رو نشون شما میده، همونطور که ویفورم پراکندگی سیاهی و سفیدی رو نشون شما میده، وکتورسکوپ فقط پراکندگی رنگ رو نشون میده. و الان شما توی این تصویر میتونید ببینید که پراکندگی رنگ های من بیشتر توی قسمت یلو، گرین و سایان هست. اگر من میگم توی این کالر، باز شما دقیقا این دایره که اینجا میبینید رو به شکل پهن شده و پخش شده اینجا میبینید، یعنی ماجنت های شما دقیقا اینجاست، بغل دستیش رده، بغل دستیش یلوه، بغل دستیش گرینه و حالا الاخر این اینی که شما این دایره رو دقیقا باز کرده باشید. و این نقطه شکاف هم دقیقا همین لبه های ما هست.
اما خود این خط چیه؟ خود این خط پوست صورته. اگر شما میخواید پوست صورت رو چک بکنید، همیشه بهتر اینه که رو این خط باشه. حالا راجع به پوست صورت بعدن بیشتر صحبت میکنیم. الان من میبینم که اینجا رنگ تصویر من بیشتر توی قسمت گرین هست و یلو سایان، و الان من میتونم بیام خاکستری هام رو انتخاب بکنم، عکس رنگ گرین، یعنی بیارمشون اینجا، عکس رنگ گرین رو بهش اضافه بکنم که ماجنتاست، یا برعکس بیام اینجا ماجنتا اضافه کنم. شما چه ماجنتا اضافه بکنید چه سبز کم بکنید، عملا یک کار رو انجام میده. و حالا من میتونم بیام اینجا حالا یه کوچولو مثلا یه ذره بهش ماجنتا اضافه کنم، اندازه منفی 2. اینجا هم شما با درک کردن و کشیدن اینها، درک کردن و کشیدن این علامت، این عدد، میتونید میتون ها، شادو ها یا هایلایت هاتون رو جابجا بکنید، و با این عدد هم میتونید زیاد یا کم بکنید میزان درصدشون رو. خب من فکرم اینجا مناسب باشه، شاید بخوام بکنمش -3%. حتی نه -3% زیاده، من میکنم شما -2%. خب حالا میزان باز شدن این نقطه ها غلظت رنگ شما رو نشون میده. من میام توی سچوریشن، غلظت رنگ تصویرم تا جایی که میشه زیاد میکنم. و حالا شما میبینید که این این خیلی پهن‌تر و عریض‌تر میشه و نشون میده که تصویر من الان غلظت رنگی بیشتری داره. خب میتونم یکم کمش بکنم، الان دیگه خیلی احراق شده، یه همچین جایی بذارمش. باز شما اگر خواستید میتونید میزان رنگ توی سایه ها رو کم بکنید، میتونید میزان رنگ و غلظت رنگ توی میتون ها رو کم بکنید، میزان رنگ و غلظت رنگ توی هایلایت ها رو زیاد یا کم بکنید. هر کدوم از اینا میتونه کارکرد خاصی داشته باشه. به طور مثال ممکنه خیلی وقت شما ببینید که تصویرتون توی سیاهی هاش یه خورده رنگ اضافه داره که میتونید اون رو حذف بکنید، یا حالا توی هایلایت هاتون مثلا رنگ شیری اضافه هست توی سفیدی ها که میتونید اون رو ازش کم بکنید، یا بخواید مثلا برای ایجاد تصویر گولدن لوک اصطلاحا اونا رو زیاد بکنید، و مثلا فرض کنید شما رنگ آفتابی که خورده به یه جا رو میخواید غلیظ‌تر بکنید و زردتر بکنید. خب این بخش هم فکر کنم کاملا مشخصه. یه نکته که من خدمتتون میگم، این تصویر الان با دوربین بلک ماجیک گرفته شده، و همونطور که شما میبینید حتی من اگر بیام غلظت رنگ رو تا آخرم زیاد بکنم مشکلی برای تصویر به وجود نمیاد، اتفاقا تصویر خیلی شیکتر و قشنگتر هم میشه. حتی حالا شاید تا ته نیاز نباشه که من زیادش بکنم، ولی تا یه همچین چیزی شاید مشکلی ایجاد نکنه. همین کار رو اگر شما برای تصاویری انجام بدید که مثلا دیویان با دوربینای بد فیلم برداری شدن، یا دوربینی که ضعیف هستن، این اتفاق متاسفانه خیلی بد میشه و شما وقتی رنگ رو زیاد میکنید تصویرتون افتضاح میشه. این اینجاست که واقعا مشخص میشه دوربینای مثل الکسا رد حالا یا بلک ماجیک چه مزایایی داره. خب من حالا برمیگردم اینجا، برای اصلاح رنگم من فکر میکنم یه همچی چیزی الان کافی باشه و اوکی باشه، حالا مخصوصا برای این درس. توی درس‌های بعدی باز در مورد جزئیاتش بیشتر صحبت میکنیم.